ما بارها در این برنامه و در کلیپ های شبکه و در دیگر برنامه ها این رو اظهار کردیم که شیعیان واقعی مانند برادران ما هستند و از دسیسه هایی که در پشت پرده این دین وجود داره اطلاع ندارن و آنچه که از تشیع برای اونها مهم هست محبت اهل بیت رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم می باشد و بعضا گرفتار اعمالی شدن که به نام دین از طرف آخوندها به اینها رسیده. اما اگر یک شیعه واقعی بخواد در بین مصادر و منابع دست اول شیعه بگرده متوجه میشه که قرآنی که مسلمانان بهش اعتقاد دارن در این دین و مذهب جایگاهی نداره و همه این ادعای پوچی که میشه در احترام به قرآن، اهتمام به قرآن، اینها همه برای ریا، برای فریب دادن مسلمان ها، برای تقیه و برای رسیدن به اهداف شومی است که مراجع و آخوندهای شیعه دارن. زیرا که در اساس دین رافضه‌گری این دشمنان اهل بیت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم وجود داره که قرآن واقعی در دست امام زمان هست، از سیدنا علی که قرآن واقعی در دست ایشون بوده و همینطور دست به دست در بین ائمه گشته تا اینکه به دست امام زمان رسیده و ایشون هم این قرآن رو گرفته و از ترس جان خودش فرار کرده و بیش از 1200 سال هست که مسلمان ها رو در این سردرگمی گذاشته. اما پس چرا به این قرآنی که امروز در دست ما مسلمان ها هست این قرآن رو میخونن، این قرآن رو چاپ میکنن و این فقط به خاطر این است که جامعه اسلامی اونها رو ترک نکنه. جامعه اسلامی اونها رو از جوامع اسلامی از بین مسلمانان به دور نندازه، مجبور شدن که بیان به این قرآن به ظاهر اهتمام نشون بدن و به ظاهر تلاوتم بکنن، اما دورترین انسانها از تعالیم قرآن کریم کسانی هستند که اعتقاد به دین رافضه‌گری یا شیعه‌گری داشته باشن. اما و این حقیقت رو هم بگم که خیلی ها و اکثریت شیعیان کسانی هستند که به این قرآن اعتقاد دارن، ایمان دارن و از دسایسی که در پشت پرده عبدالله ابن سبع یهودی و شاگردانش که تا مراجع امروز شیعه میرسه اینا خبر ندارن از واقعیت ها، خبر ندارن از اعتقاد اصلی این روافض به قرآن کریم و اینکه قائل به تحریف قرآن هستن، قائل به این هستن که این قرآن اصلی نیست که بر محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم نازل شده. خب قرآن اصلی که میگن 17000 آیت بود، ما بارها روایتشو نشون دادیم، اگر نیاز بود در طول برنامه دوباره نشان خواهیم داد. از اون قرآن 17000 آیتی حدود 6000 خورده‌ای در دست ما موجود هست و قرآن، یک آیه قرآن اگر کسی بیاد با دقت، با تدبر و تأمل و تعقل به آیات قرآنی بنگره، بخونه، درش تأثیر میگذاره. خیلی از سران مشرکین بودن که با شنیدن یک آیه مسلمان شدن. کسانی بودن که رسول الله صلی الله علیه و سلم رو در حالت نماز دیدن که ایشون دارن قرآن تلاوت میکنن، یکی دو آیه از قرآن شنیدن، منقلب شدن و از کفر و شرک و بتپرستی برگشتن و مسلمان شدن و مسلمانان خوبی هم شدن. داستان سیدنا عمر فاروق رضی الله تعالی عنه معروف است که ایشون با شنیدن آیاتی از قرآن کریم از پشت در حالشون دگرگون شد و بعد از اینکه اون به اصطلاح پوستی که در روش آیات قرآن نوشته شده بود اونو گرفتن و خوندن، همونجا بود که
شرک و بت پرستی رو رها کردن و مسلمان شدن. اینا آمدن به خاطر اینکه همین آیاتی که در قرآن مونده و امروز در بین مسلمان ها هست بنابر اعتقاد اینا که از دست برد و تحریف صحابه علیهم الله در امان مونده، همینا هم کافی است که یک شیعه حقجو، یک مسلمان حقجو، یک کافری که به دنبال حق هست، یک یهودی، نصرانی، با اگر بخواد با بدون هیچ پیش زمینه‌ای بیاد این قرآن رو بخونه و بهش عمل بکنه و تفکر بکنه در این قرآن، کافی است که اون رو به راه راست، به راه حق و حق پرستی هدایت بکنه. تنها سوره قل هو الله احد کافی است، سوره حمد کافی است، تنها آیه ایاک نعبد و ایاک نستعین کافی است که یک انسان فکر بکنه در مورد خودش، در مورد پروردگارش، در مورد اعمالی که انجام میده. اومدن چیکار کردن؟ همین قرآنی هم که در دست مسلمان ها هست، به خاطر اینکه همین رو هم از حقیقت این قرآن رو دور بکنن از جوامع شیعه، اومدن گفتن که این قرآن یک معنی ظاهری داره و یک معنی باطنی داره و این بقیه مسلمان ها عامه به اصطلاح اهل سنت و اینا به ظاهر قرآن عمل میکنن و باطن قرآن رو فقط ائمه بلد است و اونا هستن که تفسیر میکنن و باید یک مرجع تقلید بیاد این قرآن رو برای ما بخونه و تفسیر و ترجمه بکنه و ما یعنی انسان ها نمیتونن برن به سراغ قرآن و از قرآن چیزی یاد بگیرن. از این خزعبلات که مردم رو از قرآن دور نگه دارن. بعدش هم کتابایی که اینا به اسم تفسیر دارن، شما برید به این کتاب‌ها نگاه بکنید، چیزای خنده‌داری در این کتاب‌ها هست، توهین‌ها و اهانت‌هایی که این دشمنان اهل بیت به اهل بیت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم توسط ترجمه و تفسیر قرآنشون کردن. مثلا آیه‌ای که بارها خوندیم از کتاباشون هم براتون نشون دادیم که ان الله لا یستحی ان یضرب مثلا ما بعوضه فما فوقها، گفتن بعوضه یعنی پشه‌ای که در اینجا الله سبحانه و تعالی ذکر کرده حضرت علی است و آنچه که بالاتر از پشه است پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم است والعیاذ بالله. این تفسیر و ترجمه قرآن ایناست. ان عدت الشهور عند الله 12 شهرا، این رو که اومدن تفسیر و ترجمه کردن گفتن این 12 ماه اشاره به 12 امام است که از روزی که آسمان ها و زمین آفریده شده همین 12 تا امام بودن و بس و غیر از اینها کسی نیست. مرج البحرین یلتقیان، علی و فاطمه با هم دیگه یکی شدن، در حالی که این آیه اشاره به یکی از اعجاز علمی قرآن کریم است. یخرج منهم اللؤلؤ والمرجان، این لؤلؤ و مرجانی که از این دریا خارج میشن حسن و حسین هستن. دابت الارض، حیوانی که در آخر زمان از زمین خارج میشه، اگر در قرآن ذکر شده گفتن که این علی. ببینید چگونه یعنی با دقت اومدن با زیرکی تمام قرآن کریم رو ترجمه و تفسیر کردن و در لابلای قرآن به اهل بیت پیامبر صلی الله علیه و سلم توهین کردن تا اینکه شناخته نشن، تا اون چهره واقعی عبدالله ابن سبع یهودی که برای ضربه زدن به اسلام اومد ادعای تشیع کرد، ادعای پیروی از علی کرد، شناخته نشه. یهودیت از زمان رسول اکرم صلی الله علیه و سلم کینه شدیدی با اسلام داشتن. الله سبحانه و تعالی در قرآن کریم به این اشاره میکنه که پیامبر صلی الله علیه و سلم رو میشناختن، میدونستن که پیامبر است. میگه یعرفونه کما یعرفون ابناهم، چنان پیامبر رو میشناختن که انگار که بچهای خودشون رو میشناختن. منتها به خاطر اینکه این پیامبر از بین بنی اسرائیل مانند پیامبران گذشته برانگیخته نشد و از بین عرب برانگیخته شد، اینجا این حس نجات پرستی، حس دشمنی با بشریت که تا هنوز هم ببینید در بین صهیونیست های اسرائیلی وجود داره که با بقیه دشمنن، با اقوام و قبایل، با اعراب، با مسلمان ها دشمنن و این حقد و کینه خودشون رو در جنایت هایی که انجام میدن در فلسطین شما میتونید مشاهده بکنید. به خاطر همین از روز اول بعثت با پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم دشمنی و کینه و عداوت رو ایجاد کردن و همیشه سعی می‌کردن قبایل دیگر رو، کسانی که در اطراف مکه و مدینه بودن، اینا رو برای اسلام بشورانن، تا اینکه بنی قریظه و بنی نذیر و بنی قینقاع قبایل معروفی که بودن در مدینه و در اصل اینا آمده بودن به خاطر اینکه در این منطقه اینا سکونت گزیدن و در انتظار ظهور پیامبر صلی الله علیه و سلم بودن و فکر می‌کردن که از بین اینا خواهد ظهور کرد. اما وقتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم در مکه ظهور کردن و بعد اومدن به مدینه هجرت کردن و مدینه پایتخت حکومت اسلامی شد، اینا از هر فرصتی برای ضربه زدن به اسلام استفاده کردن. برق شمشیر ابوبکر و عمر و عثمان و علی بود که اینها رو در جنگ‌های مختلف،
در احد، چون دسیسه احد با همکاری یهود صورت گرفته بود. در خندق که احزاب در قرآن کریم ازش یاد میشه که یعنی کسی که تدارکات این جنگ رو چیده بود همین یهودیای اطراف مدینه بودن که تحریک کردن مشرکین و قول دادن که شما بیایید و ما هم از اینجا، شما از جنوب و ما از شمال، خلاصه مسلمان ها رو در اینجا میایم در هم میکوبیم و گریم محمد و اصحابش رو جمع میکنیم. اما همه این دسایس ناکام شد تا اینکه ضربه کاری در خیبر بر یهود وارد شد و از جزیره العرب رانده شدن و دیگه اثر از اینها در این سرزمین نماند و تا امروز هم کینه و بغض و عداوت به صهیونیست های اسرائیلی برای با پس گرفتن خیبر و مناطقی که در شبه جزیره عربستان داشتن تا هنوز هم در لابلای سخنان بعضی از سیاستمداران و بزرگان کشور اسرائیل تا هنوز هم شما میتونید اینا رو بشنوید و مشاهده بکنید. وقتی که از نگاه نظامی نتونستن اسلام رو ضربه بزنن، اومدن با حربه نفاق، تظاهر به اسلام. عبدالله ابن سبع یهودی اومد مسلمان شد به ظاهر و در پیکره اسلام رخنه کرد و تظاهر به مسلمانی و ولایت علی رضی الله عنه رو کرد و از همونجا بود که جریانش رو من بارها در این برنامه گفتم که حزب خاصی برای خودش، یک حزب باطنی تکفیری زیرزمینی تشکیل داد و تا امروز که امروز است، ضرباتی که اینها به اسلام و مسلمان ها زدن، نه یهود زده، نه نصارا زده، نه مجوسیا زدن، نه کفار زدن، نه مشرکین زدن. چرا امروز حتی یک کودک خردسال مسلمان که دست چپ و راست خودش رو بشناسه میدونه که یهود دشمن مسلمان هاست، نصارا دشمن مسلمان هاست، بت پرستا دشمن مسلمان ها هستن. اما اینها رو خیلی ها نمیشناسن. خیلی از علما فریب خوردن، فریب شعارهای وحدت اینا رو، فریب شعارهای بظاهر پرزرق و برق اینا رو که ادعای مسلمانی میکنن. خیلی از مسلمان ها فریب اینا رو خوردن، چون اینا تظاهر به اسلام میکنن. همون گونه که در زمان رسول اکرم صلی الله علیه و سلم عده‌ای بودن که تظاهر به اسلام میکردن، میومدن کنار صحابه نماز میخوندن، سعی میکردن که در جهادم شرکت بکنن و اطراف پیامبر صلی الله علیه و سلم بودن، اما کارشون چی بود؟ از داخل به اسلام ضربه میزدن. تهمت افترایی که به ام المؤمنین عایشه زدن، همین منافقینی بودن که تظاهر به اسلام میکردن، اسمای مسلمانی داشتن، نماز هم میخوندن، ریش و عبا و قبا هم داشتن، مثل همین مکارم شیرازی و قزوینی و نمیدونم گلپایگانی و فلان و سیستانی و اینا لباسشون لباس اسلام هست، قیافشون قیافه مسلمان ها هست، اما دلهای اینها مملو از حقد و کینه به اسلام و مسلمین هست و هدفشون ضربه زدن به اسلام و مسلمین هست. در هر جایی که اینا قدم گذاشتن غیر از بدبختی برای مسلمان ها چیز دیگری نیاوردن. تاریخ اینا مملو از خیانت، مملو از کینه و عداوت و دشمنی به اسلام و مسلمین بود. یکی از بزرگترین اعمالی که این منافقین انجام دادن در طول تاریخ، این دشمنان اهل بیت، این دشمنان صحابه، این دشمنان اسلام، این بود که مردم رو نسبت به قرآن کریم، نسبت به کتاب آسمانی دل سرد و بی قید بکنن. دو راه رو گرفتن. یکی این که اومدن گفتن این قرآنی که امروز در دست مسلمان ها هست، این قرآن اصلی نیست که بر پیامبر صلی الله علیه و سلم نازل شده. گفتن خب این کارمون تا جایی که امکان داشته باشه موفق خواهیم بود، عده‌ای از مردم رو نسبت به این قرآن دل سرد می‌کنیم. امروز ببینید در بین خودتون خواهران و برادران شیعه امروز در خونه‌هاتون چند درصد از شماها به این قرآن رجوع میکنید، این قرآن رو میخونید، به این قرآن عمل میکنید، ترجمه معانی این قرآن رو میدونید، به تفسیر این قرآن علاقه دارید؟ و چند درصد از شما تو خونه‌هاتون مفاتیح الجنان دارید؟ چند درصد از شما به دعایی که در این کتاب سراسر از شرک و کفر عمل میکنید میخونید؟ دعای یک شنبه، دعای دوشنبه، دعای سه شنبه، دعای کمل، دعای فلان، دعایی که در لابلای این دعاها، دعای توسل، در لابلای این دعا دشمنی با صحابه، دشمنی با اهل بیت، دشمنی با قرآن، دشمنی با اسلام نهفته است. چیکار کردن؟ این قرآن رو از شما گرفتن، به جاش مفاتیح الجنان که در حقیقت آدم بگه مفاتیح النیران دادن.
راه دومی که انتخاب کردن گفتن خب این راه، این یک گزینه دوم این که این قرآن رو کی رسانده به ما مسلمان ها؟ مگه قرآن اصلی رو که اونطوری در گزینه اول گفتیم قرآن اصلی دست علی و اهل بیت و اینا بود که امام زمان برمی‌داره میره. خب این قرآن رو چطور بزنیم، همین باقی مانده قرآن رو بزنیم؟ گفتن که این ابوبکر و عمر و عثمان اینا تظاهر به اسلام میکردن، اینا اصلا مسلمان نبودن و نمیدونم عایشه اینطوری بوده و حفصه اینطوری بوده و طلحه و زبیر و صحابه و اینا منافق بودن بعد از پیامبر، غیر 4 نفر مقداد و سلمان و ابوذر کسی دیگه مسلمان نموند، همه مرتد شدن، همه کافر شدن. کسانی که این قرآن رو برای ما رساندند اومدن اینا رو بدنام کردن، در دو خط موازی با هم حرکت کردن. اول قرآن اصلی رو گفتن پیش امام زمان، دوم گفتن که ناقلین قرآنی که فعلا در نزد ما وجود داره اینا انسان‌های منافقی بودن، اینا انسان‌های تظاهر به اسلام می‌کردن، اینا دشمن پیامبر بودن، اینا دشمن، اصلا بین اینا دعوا بود، همدیگه رو می‌کشتن و می‌خوردن و می‌بردن، اینا مسلمان نبودن. ابوبکر در عالی سجده می‌کرد که بت در گردنش بود، بر بت سجده می‌کرد. عمر فلان می‌کرد، عایشه اینطوری بود. چیکار کردن؟ ناقلین قرآن رو بدنام کردن تا مردم چطور به این قرآن اعتماد بکنن، به قرآنی که کسی که این قرآن رو جمع کرده بنابر ادعای تشیع منافق بوده، کافر بوده، اصلا مسلمان نبوده، دشمن اهل بیت بوده. اما میخوان نور الله سبحانه و تعالی رو، میخوان حقیقت رو با این اعمالشون خاموش بکنن. والله متم نوره ولو کره الکافرون. الله سبحانه و تعالی این نور خود کامل خواهد کرد، چه به وسیله کسانی که این قرآن رو حفظ کردن، این قرآن رو به ما رسوندن، کسانی که آیت الله ابوالفضل برقی یکی از مراجع شیعه بود، یکی از علمای شیعه بود، این خرافات و خزعبلات رو رها کرد، تفسیری نوشت با نام تابشی از قرآن که در سایت عقیده موجود است. اگر دوستان بخوان این تفسیر رو ما میتونیم براشون از طریق ایمیل بفرستیم. تفسیر تابشی از قرآن، تضاد مفاتیح الجنان با قرآن، چون الله سبحانه و تعالی میخواد نور خودشو تکمیل بکنه، نور خودشو برسانه، ولو اینکه کافران و مشرکان مانند سیستانی و کلینی و مجلسی و خمینی و خامنه‌ای و قزوینی و شیرازی و غیره بخواهند یا نخواهند. الله سبحانه و تعالی آنچه وعده کرده که در هر دوره و زمانی اسلام رو تجدید میکنه، دین رو تجدید میکنه و امیدواریم که الله سبحانه و تعالی این توفیق رو به ما بده که گامی برداشته باشیم در راه رساندن قرآن حقیقی، در راه رساندن پیام واقعی قرآن کریم و رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به مسلمانان، خاصتا به برادران و خواهران شیعه ما که فریب این آخوندهای مکار و دین فروش رو خوردن.